سلام، به سالید ورکس زون خوش اومدید. من محمد رضا هستم و با پارت 3 آموزش اسکچ در خدمتتون هستم. امروز قراره ابزارهای باقی مونده نوار ابزار اسکچ رو با هم کار کنیم و اگر ابزاری مون توی ویدیوی بعدی بهتون میگم. برای حمایت از من ویدیو رو لایک کنید، چنل رو سابسکرایب کنید و زنگوله هم بزنید. بیشتر از این وقتتون رو نمیگیرم و بریم سراغ آموزش. ما اومدیم تو ویدیوهای قبلی یه سری ابزارها رو با هم کار کردیم. این ابزارهای طراحی رو به طور کامل با هم کار کردیم. یه سری ابزارها توی تب اسکچ میمونه که من سعی میکنم همش رو تو این ویدیو بهتون بگم. مهمترینش ابزار اسمارت دایمنشنه که بیایم با هم این ابزار رو کار کنیم. قبل اینکه شما از ابزار اسمارت دایمنشن استفاده کنید دقت کنید که واحد اندازه‌گیریتون رو چیه. الان رو میلیمتر. خب یک اسکچی میایم ایجاد میکنیم. برای مثال مثلا توی صفحه فرانت میایم یک اسکچ ایجاد میکنیم. خب میایم یک لاینی رو ترسیم میکنیم. کلیک اول و کلیک دوم. برای اینکه از لاین خارج بشیم چیکار میکنیم؟ اسکیپ رو میزنیم. خب ببینید این یک لاین ترسیم شد که به صورت زاویه دار هم ترسیم شد. من ابزار اسمارت دایمنشن رو میام انتخاب میکنم. بچه همونجور که از اسمش مشخصه این ابزار هوشمند عمل میکنه و کار کردن باهاش خیلی راحته. خب بیایم یک تولی به این خط بدیم. برای اینکه شما یک اندازی به این لاین بدید میایید روی لاینتون یک کلیک میکنید و این قسمت میتونید اندازه رو مشخص کنید. کلیک دوم. خب اینجا یک نواری برای شما باز میشه. شما میتونید تایپ کنید اندازه رو، مثلا 250. خب این اندازه الان به میلیمتر. بعد از اینکه شما اندازه رو وارد کردید توی نوار سمت چپ، خب اینجا میتونید تغییر بدید اندازتون. اگر مثلا اشتباهی وارد کردید، مثلا اندازتون بوده 200، میتونید اینجا تغییرش بدید 200 و به این صورت. یه گزینه اینجا داره که برعکس میکنه در واقع اندازه رو. این از این. خب مثلا ما اومدیم این اندازه رو دادیم. خب میتونید اینجوری بالا پایینش بکنید اندازه رو. برای مرتب بودن میتونید از این کار استفاده کنید. برای اینکه اندازه‌تون رو ادیت بزنید و تغییرش بدید میتونید یک کلیک بکنید روش و از این نوار سمت چپ بیاین مثلا تغییرش بدید، بذارید 250. یک روش دیگه اینه که دابل کلیک کنید روی اندازه‌تون و از این قسمت اندازه‌تون رو تغییر کنید، مثلا 240. خب من بیام دوباره دابل کلیک کنم. این قسمت شما دو تا آیکون داره، دو تا فلش داره اینجا که اگر شما اینو زیاد کنید یا کم کنید 10 تا 10 تا براتون اندازه بیشتر یا کمتر میشه. خب یک ابزاری هم این قسمت داره که اینجوری شما میتونید کم و زیادش کنید که از اینا استفاده نکنید. خودتون بیاید دستی اینجا یک کلیک بکنید اندازه رو وارد کنید، اینتر رو بزنید و اندازه براتون ایجاد میشه. بچه‌ها من گفتم که سنتر لاین یک لاین کمکی. خب ببینید این یک خط زاویه داره. ما میتونیم زاویهش رو ایجاد کنیم. چیکار میکنیم؟ مثلا زاویهش رو نسبت به یک خط عمودی میایم ایجاد میکنیم. ببینید من یک سنتر لاین اومدم کشیدم به صورت عمودی که بیام به این لاین یک زاویه بدم. خب میام ابزار اسمارت دایمنشن رو انتخاب میکنم. این لاینمو یک کلیک میکنم روش و این سنتر لاینم. ببینید میتونم بهش زاویه بدم که نسبت به این خط عمودی در چه زاویه‌ای قرار داره. کلیک میکنم مثلا میدم 90 درجه. خب الان این خطم یه خط افقی تبدیل شد. پس ما با ابزار اسمارت دایمنشن میتونیم طول یک خط و زاویهش رو ایجاد کنیم. ما آمدیم از یک سنتر لاین کمک گرفتیم برای ایجاد زاویه روی خط.
یا میتونید مثلا بذارید 45 درجه. دابل کلیک کردم و اندازه رو ادیتش دادم. این از این. ببینید من اومدم یک اندازه طولی برای این خط در نظر گرفتم. خب میتونم این قسمت بیام نقطه شروع خط، نقطه پایانش رو کلیک کنم و یک ارتفاعی حالا بهش بدم. خب حالا این اوور دیفاین میشه چون که من اندازه رو بهش داده بودم، یک زاویه دادم و یک فاصله و این اندازه داده شد، ارتفاعش در واقع مشخص شد. به این صورت شما میتونید ارتفاع ایجاد کنید. مثلا ببینید این نقطه رو و این نقطه رو کلیک کنید، موستون رو به سمت راست یا چپ ببرید و ارتفاعش رو مثلا ایجاد کنید. حالا این 250 ارتفاعش و دیگه نمیشه عوضش کرد. ولی من بیام یک لاین دیگه ترسیم کنم به این صورت. خب میتونم یک اندازه افقی بهش بدم 250 به فرض و یک اندازه عمودی 230 به فرض به این صورت. خب بیام اینا رو پاک کنیم. بچه یک مسئله خیلی مهمی رو میخوام بهتون بگم راجع به اندازه گذاری. بیام یک دایره بکشیم اینجا، حالا هر جا مثلا فرق نمیکنه. بیام اینجا یک دایره بکشیم. بچه یه مبحثی رو میخوام بهتون بگم راجع به فولی دیفاین و آندر دیفاین که اینا چی هستن. بچه پایین صفحه سالید ورکتون اینجا نوشته آندر دیفاین، یعنی تعریف نشده. خب یعنی ترسیمی که شما ایجاد کردید تعریف نشده، اندازه‌ای براش در نظر نگرفته شد. شما برای اینکه اینو به فولی دیفاین تبدیل کنید، به یک طراحی که کاملا تعریف شده و اندازه‌اش مشخص شده، برای مثال این دایره رو شما باید چه چیزایی بهش بدید؟ باید یک قطر بهش بدید. میام رو اسمارت دایمنشن کلیک میکنم. شما با کلیک روی دایره خب میتونید یک قطر بهش بدید. حالا مهم نیست این با موس میتونید تکونش بدید، هر جا کلیک کنید میتونید بهش یک قطر بدید. مثلا من میدم 200 میلیمتر. ببینید من قبلا بهتون گفتم ترسیماتی که ایجاد میکنید باید نسبت به مبدأ مختصاتتون که اینجا باشه، در واقع نقطه اورجینتون، این نقطه باید فاصلهش رو مشخص باشه و وضعیتش رو مشخص باشه. خب چیکار کنم که وضعیت این دایره نسبت به مبدأ مختصات مشخص باشه؟ میام یک اندازه‌ای بهش میدم، فاصله افقیش رو از مرکز دایره تا نقطه اورجین بهش میدم، مثلا 610. خب میبینید که همچنان آندر دیفاین. چه فاصله مونده؟ ببین وضعیتش، ارتفاعش نسبت به مبدأ مختصات مشخص نیست. پس یک کلیک رو مرکز دایره اسمارت دایمنشن رو فعال کردم و یک کلیک هم رو نقطه اورجین. میام یک اندازه طولی هم براش ایجاد میکنم، حالا 520 مثلا. خب ببینید که رنگ دایرم عوض شد، به رنگ مشکی در اومد و پایین صفحم نوشت فولی دیفاین، یعنی کاملا تعریف شده. الان وضعیت دایره من مشخصه توی طراحیم، در چه نقطه‌ای قرار داره، قطرش چقدره و وضعیتش کاملا تعریف شده است. ببینید من الان کنترل زد رو میزنم که برگردم به وضعیت قبلی که در واقع ارتفاعش مشخص نبود. من اگه رو مرکز دایره کلیک کنم میتونم به سمت بالا و پایینش ببرم. خب پس وضعیتش مشخص نیست. اما به سمت چپ و راست نمیتونم ببرم. چرا؟ چون که در واقع فاصله افقیش رو نسبت به مبدأ مختصات دادم 610 میلیمتر. پس نمیتونه چپ یا راست بره، اما بالا و پایین میتونه بره. یا مثلا برای اینکه شما یک دایمنشن رو، یک اندازه رو حذف کنید، روش کلیک میکنید و دیلیت رو میزنید. خب الان این دایره قطر نداره. من روی دایره اگه کلیک نگه دارم و موسمو بکشم میتونم بزرگ یا کوچیکش کنم. خب پس قطرش مشخص نیست و وضعیتش آندر دیفاین. میام یک قطر بهش میدم، اسمال دایمنشن رو میزنم، قطر بهش میدم 100 مثلا و فاصله ارتفاعش رو نسبت به مبدأ مختصات مشخص میکنم. الان فولی دیفاین.
بچه‌ها شما باید تمام ترسیماتی که انجام میدید فولی دیفاین بشن و تمام اندازه های موجود بهش داده بشن، وگرنه در ترسیماتتون به مشکل میخورید، مخصوصا مثلا وقتی وارد مدل سازی بشید. پس سعی کنید تمام ترسیماتتون رو فولی دیفاین کنید. این از قضیه فولی دیفاین و آندر دیفاین. ببینید ما اگر اینجا کلیک کنیم میبینید که انواع مختلفی از دایمنشن ها رو داریم که بهترینش همون اسمارت دایمنشنه. اینا حالا میتونیم اندازه افقی رو وارد کنیم، عمودی رو وارد کنیم که در واقع اسمارت دایمنشن خودش این کارا رو انجام میده. ولی دو تا ابزار اینجا براتون داره، بیسلاین دایمنشن و چین دایمنشن. اینا کاربردی هستند. بذارید من یک ترسیمی ایجاد کنم که بهتون بگم چه کاربردی داره. به فرض یک ترسیمی به این شکل ایجاد کنم. اسکیپ رو میزنم. فرض کنیم که همچین ترسیمی وجود داره. خب میام این ابزار بیسلاین دایمنشن رو انتخاب میکنم. ببینید شما در این ترسیم نیازی که اندازه های متوالی بدید. مثلا فاصله این لاین تا این لاین مشخص بشه، این لاین تا در واقع این لاین مشخص بشه، این فاصله های متوالی در واقع مشخص بشن. بیسلاین دایمنشن شما میاد یک خطی رو، یک فاصله ای رو به عنوان مبدا در نظر میگیرید. برای مثال من روی این لاین کلیک میکنم. خب الان این مبدأ فاصله گذاری و اندازه گذاری من. کلیک دوم میام این لاین رو انتخاب میکنم. ببینید که فاصله این لاین برام زده 579.75. میام لاین بعدی رو انتخاب میکنم. ببینید فاصله این لاین تا این مبدأی که در اول انتخاب کردیم برام مشخص شد. میام لاین بعدی رو کلیک میکنم و همچنین لاین بعدی و بعدی. چیکار کرد برامون؟ اومد یک در واقع مبدأی برامون انتخاب کرد و تمام فاصله ها رو بر اساس اون برامون ایجاد کرد. فاصله این لاین تا این لاین 579 575، این لاین تا این لاین 996، این لاین تا این لاین 1505 و پس این ابزار بیسلاین دایمنشن کاربردش توی بعضی ترسیمات وجود داره. شما میتونید در ترسیماتی که اندازه‌های متوالی قرار ایجاد کنید از این بیسلاین دایمنشن استفاده کنید. شما میتونستید با همین اسمارت دایمنشن هم بیاید اینجوری اندازه گذاری کنید، ولی بیاین بهتون نشون بدم. میتونستید با همین اسمارت دایمنشن بیاید این فاصله رو ایجاد کنید، اوکی کنید، بیاید مثلا دوباره فاصله این نقطه تا این نقطه رو ایجاد کنید، اوکی کنید، بیاید این فاصله رو مشخص کنید. شما میتونید تغییرش هم بدین ها. مثلا بدین 1550. خب و به این صورت. اما این دیگه سریعتر کار میکنه براتون و حالت منظم و مرتب طور براتون اندازه گذاری میکنه. یک ابزار دیگه ای هم هست که کاربرد داره، چین دایمنشن، که شبیه همونه. شما یک لاین رو انتخاب میکنید، لاین بعدی رو انتخاب میکنید، ببینید فاصله این لاین مشخص شد، لاین بعدی رو انتخاب میکنید، ببینید این فرقش چیه. این دیگه یک مبدا رو انتخاب نکرد، فاصله طول این لاین تا این لاین انتخاب کرد. یعنی کلیک بعدی من فاصله این لاین تا این لاین، کلیک بعدی من دوباره به همین شکل. پس اون بیس لاین در واقع یک لاین رو به عنوان بیس شما میومد انتخاب میکرد و بقیه رو نسبت به اون در واقع مشخص میکرد. اما چین نه، میاد به صورت همون حالت زنجیرطور اندازه ها رو مشخص میکنه برای هر لاین. بقیه دایمنشن ها واقعا کاربردی ندارن و شما از این دوتا میتونید بیس لاین و چین دایمنشن بیاین استفاده کنید. من اینا رو بیام پاک کنم. بریم سراغ ابزار بعدی، تریم انتیتیز، برای در واقع حذف ترسیماتتون یا برش ترسیماتتون. بیام یک ترسیمی رو ایجاد کنم که بتونم کاربرد این ابزار رو بهتون نشون بدم.
بچه‌ها یه چیزی بهتون بگم. ببینید الان من لاین زاویه دار میکشم، اما اگر بیارمش رو افق، یک علامت زرد رنگ، یک آیکون زرد رنگ به خط افقی بهم نمایش میده که یعنی الان خطت افقی طور داره ایجاد میشه. اگه کلیک کنید در واقع خطتون به صورت افقی ترسیم میشه. خب من یک همچین ترسیمی رو ایجاد کردم که این ابزار تریم انتیتیز رو بهتون نشون بدم. میام روی تریم انتیتیز کلیک میکنم، میبینید که ابزار تریم انتیتیز انواع مختلفی داره. ولی من یه چیزی رو بهتون بگم، این ستا رو اصلا کار نداشته باشید. یک دو سه، این ستا رو اصلا کار نداشته باشید. ابزار تریم تو کلوزس با پاور تریم بهترینشونن بین اینا. بهتون نشون میدم هر دوشون خوبن و شما میتونید یکی از اینا رو انتخاب کنید و استفاده کنید. اول بریم تریم تو کلوزس رو با هم ببینیم. شما هر لاینی، هر چیزی که انتخاب کنید و کلیک کنید روش حذف میشه براتون. برای مثال میخوام اینو حذف کنم، کلیک میکنم حذف میشه. یا مثلا میام این لاین رو حذف کنم، کلیک میکنم حذف میشه این لاین. ببینید هر چیزی که کلیک کنید میاد براتون حذف میکنه. این به این صورت. پاور تریم چجوریه کار کردن باش؟ شما باید کلیک چپ رو نگه دارید. خب کلیک چپ رو نگه میدارید، میبینید یک خطی کمرنگی براتون ایجاد میشه. همچنان کلیک چپ رو نگه میدارید و به هر چیزی که برخورد کنید اون حذف میشه براتون. خب میبینید که کار کردن با این هم راحت. به این صورت میتونید هر چیزی که بهش برخورد کنید رو حذف کنید. خب این به این صورت. کنترل زد رو میزنم به وضعیت قبلی برگردم. پس شما یا از پاور تریم استفاده کنید یا از تریم تو کلوزس. هر دوشون رو استفاده میکنن و حالا ببینید با کدوم راحت ترید. من خودم با تریم تو کلوزس کار میکنم همش. حالا شما میتونید پاور تریم هم استفاده کنید. من دیدم افراد زیادی هم از پاور تریم استفاده میکنن، خیلی هم میان از تریم تو کلوزس استفاده میکنن. این دیگه به سلیقه خودتون بستگی داره، ببینید با کدوم بیشتر راحت. خب این از تریم انتیتیز. شما هر چیزی رو دیگه میتونید دیگه حذف کنید. مثلا این دایره رو من تریم انتیتیز رو کلیک میکنم، میام روش و حذفش میکنم. با پاور تریم هم میتونید این کارو بکنید. یک گزینه دیگه ای وجود داره در همین تریم انتیتیز، extend entities. این دیگه حذف نمیکنه، این میاد امتداد میده. یعنی چی؟ من میام اینو انتخاب میکنم. الان روی extend entities است. ببینید مثلا من این اومدم حذف کردم دیگه، درسته؟ این لاین اومدم با تریم انتیتیز حذف کردم، یک لاینی اینجا رسم شده بود. من میام رو این لاین کلیک میکنم، میبینید به خط حالا نارنجی طور در واقع میاد یه چیزی بهم نشون میده. اگه من کلیک کنم در واقع اومد این لاین رو امتداد داد تا به اینجا برسه. اینو در واقع به کمک extend entities انجام داد. دوباره بیایم برای مثال اینجا میبینید که خالی. من میام رو این لاین قبلش کلیک میکنم و اینو برام امتداد میده تا برسه به اون ته. میبینید به این صورت. حالا بیام دوباره تریم انتیتیز رو بردارم، برای مثال بیام اینجا رو و اینجا رو حذف کنم، بیام extend entities رو انتخاب کنم و بیام رو این لاین کلیک کنم، ببینید امتداد میده برام. اینم خیلی کاربردی، بعضی وقتا میتونیم ازش استفاده کنیم. خب دایمنشن رو بهتون گفتم و تریم انتیتیز هم بهتون گفتم. بریم سراغ آفست انتیتیز. کانورت انتیتیز رو من توی در واقع مدل سازی سه‌بعدی بهتون میگم، اینجا نمیتونم بهتون نشون بدم. بریم سراغ آفست انتیتیز. ببینید من یک همچین ترسیمی رو میام ایجاد میکنم. آفست انتیتیز شما اگر میخواید این ترسیمتون رو در یک فاصله ای نسبت به خودش ایجاد کنید، میاد بهتون کمک میکنه. برای مثال من آفست انتیتیز رو زدم، یک نواری برای من ایجاد شد. شما میاید رو ترسیمتون کلیک میکنید و در این قسمت بهش فاصله میدید. الان فاصله در واقع خیلی کمه، بیام مثلا 120 تا بدم یا مثلا 500 تا بدم.
5000 تا دادم خیلی زیاده. 500. خب میبینید که یک آفستی براتون ایجاد شد. خب من اگر کلیک بکنم در واقع این خط برام ایجاد میشه به فاصله 500 میلیمتر نسبت به این خط اولی. اوکی، کنترل زد رو میزنم و دوباره آفست رو انتخاب میکنم. اینجا یه سری گزینه براتون داره. خب این گزینا اولی که اد دایمنشنزه که اگه فعال باشه براتون اون فاصله رو براتون میزنه بعد از ایجاد. مثلا نوشته بود 500 میلیمتر. دومی ریورسه که اگر شما اینو بزنید برعکس میشه، یعنی اون ور صفحه، اون ور در واقع ترسیمتون ایجاد میشه. اینو کار نداریم. یه گزینه داره سلکت چین. سلکت چین اگه فعال باشه کل ترسیمتون انتخاب میشه. اگر شما تیکشو بردارید میتونید دستی انتخاب کنید کجاش در واقع آفست بشه، این لاین آفست بشه یا هر دوش یا فقط این لاین آفست بشه، میتونید انتخاب کنید. اگه فعال باشه که کلش انتخاب میشه. این از این. یه گزینه داره بی دایرکشنال که در واقع میاد دو طرف آفست ایجاد میکنه. من اگه فعالش کنم میبینید 500 میلیمتر اینور ایجاد شد، همین ترسیم 500 میلیمتر هم اینورش ایجاد شد. به این صورت یکیشو برمیداریم. یه گزینه داره کپ انز که میاد انتهای این آفستتون رو میبنده. خب من فعالش میکنم. ببینید به صورت یک کمان یا آرک اومد ترسیمتون رو بست. شما اگر لاینز رو انتخاب کنید میاد به صورت یک خط دو انتها رو میبند. یا میتونید آرک ببندید یا لاین. اینم از کپ انز. این پایین هم یه گزینه داره که حالا میتونه براتون به حالت سنتر لاین بزنه. این شما اگه فعال کنید ببینید مثلا خطچین میاد ایجاد میکنه به این صورت. پس اینم از آفست. من میام دیلیت کنم و یک فرانت، یک اسکچی تو صفحه فرانت ایجاد کنم. بیام مثلا یک رکتنگلی بکشم. میخوام ببینید که چجوری آفست رو اینم کار میکنه. سلکت چین ریورز رو بزنیم که به سمت بیرون ایجاد شه. فاصلش هم بذاریم 1000 تا و اینا هم غیر فعال کنیم. بزنیم بذارید ببینم مشکلش چیه. در واقع اندازش خیلی بزرگ بوده. بیایید من اینو حذف کنم. میدونید مشکل چیه؟ مشکل اینه که ما اومدیم یک دایمنشن های خیلی زیادی رو برای ترسیماتون در نظر گرفتیم و در واقع مشکل ایجاد کرد توی ادامه طراحیمون. بریم یک رکتنگل دیگه ایجاد کنم. آفست انتخاب میکنم. ببینید الان به فاصله 10 میلیمتر نسبت به این مستطیل اومد یک مستطیل دیگه ایجاد کرد. میتونم فاصلهش رو زیاد کنم و میبینید یک آفستی اومدیم ایجاد کرد. حالا میتونم اینو بیام ریورسش هم بکنم، داخل این مستطیل یک مستطیل دیگه ایجاد کنم به این صورت. یا میتونم سلکشن رو بردارم و خودم انتخاب کنم که کجاهاش در واقع بیاد آفست بشه. خب مثلا فقط میخوام این قسمت آفست بشه. اینطوری میتونید شما از آفست استفاده کنید. بیایم میرورم بهتون بگیم. برای استفاده از میرور شما به یک سنتر لاین در واقع نیاز دارید یا یک خطی که به عنوان محور تقارنتون بتونید در نظر بگیرید. توی ترسیماتی که متقارن هستن، خب ترسیماتی که متقارن هستن ما میایم یک طرف قطعمون رو ایجاد میکنیم و طرف دومش رو میایم میرور میکنیم. اگر ترسیم ما متقارن بود، اگر قطعمون متقارن بود میتونیم از میرور استفاده کنیم. برای مثال من یک دایره میام این ور لاینم این ور سنتر لاینم ایجاد میکنم. خب برای اینکه اینو میرورش کنم یا آینش کنم یا یک کپی ازش داشته باشم صورت متقارن،
میام میرور انتخاب میکنم. توی قسمت Entities to Mirror در واقع میام دایره‌مو انتخاب میکنم. توی قسمت میرور بات میام اون محور تقارن رو انتخاب میکنم که این سنتر لاینه در واقع. اوکی رو میزنم و دایره برام ایجاد میشه. کنترل زد رو بزنم، دوباره میرور انتخاب میکنیم، میام دایره‌مون رو انتخاب میکنم. ببینید این قسمت یه تیک داره به عنوان کپی. شما اگه این کپی رو بردارید در واقع فقط من چیزمو انتخاب نکردم، محور تقارنمو. ببینید شما اگه کپی رو بردارید این حذف میشه براتون، فقط این دایره ایجاد میشه. متوجه شدید؟ اگر کپی رو فعال کنید که در واقع این سر جاش باقی میمونه و هر دو براتون ایجاد میشن. این از ابزار میرور. و ابزار دیگه لینیر اسکچ پترن میمونه و سیرکولار اسکچ پترن ها، که چون تایم ویدیو یکم طولانی شد من اینو دوتا رو توی ویدیوهای بعدی بهتون میگم. توی ویدیوی بعدی ما لینیر اسکچ پترن، سیرکولار اسکچ پترن، موو اینتیتیز و میایم قید ها هم بهتون میگم که دیگه پرونده نوار ابزار در واقع تب اسکچ رو ما ببندیم و بریم سراغ تمرین. این بود از آموزش امروز. امیدوارم که از این آموزش راضی بوده باشید. بچه‌ها برای دیدن آموزش‌های بیشتر ویدیو رو لایک کنید، چنل رو سابسکرایب کنید و زنگوله هم بزنید. امیدوارم که هر جا هستید همیشه سالم و سلامت در کنار خانواده باشید. تا ویدیوی دیگه و آموزش دیگه، خدا نگهدار.